سلام دوستان، روزتون بخیر. بچه‌ها امروز می‌خوایم از یه لگ خیلی قدیمی ببینیم میتونیم یه مایه خوشگل در بیاریم بدوزیم. این لگ من خیلی قدیمیه، انقدر که حتی فاقش هم بچه‌ها ببینید خیلی کوتاهه، یعنی فاقش تقریبا 25 6ه. ولی جنسش خیلی خوبه و من حیفم اومد گفتم ازش یه مایه در بیارم به شما هم آموزششو بدم. ببینید من لگم رو به این حالت، این فاق جلوشه، از فاق جلو میگیرم به این حالت تا میکنم. ببینید صاف میکنم، فاق رو به این حالت میذارم، این فاق جلو دوتا پاچای لگم رو هم میذارم روی هم دیگه. میبینید فاق پشتش طبیعتا یه ذره بلندتره، اینم قسمت فاق جلوش. الان اینقدر فاق برای من خیلی کوتاهه. خب من حداقل بچه‌ها یه فاق بلند میخوام برای لگم، حداقل بین 35 تا 37 فاق میخوام. مدل مایه‌ای که میخوام بدوزم فاقش بلنده. خب میام چیکار میکنم؟ میام فاق این رو بلند میکنم. چه جوری؟ از اینجا خط کشمو از یا مترمو از این قسمت کار میذارم و به اندازه 35 6 سانت میام پایین. ببینید الان اینجا 36ه، میام پایین. از اینجا به اندازه 7 سانت میرم داخل، 7 سانت میرم داخل. از خط پهلو هم به اندازه 26 سانت میام پایین و این رو به صورت صاف یا یک کوچولو به سمت بیرون بچه‌ها این رو خطش رو میکشم. بذارین صابون بیارم، با صابون بهتر شاید ببینید. پس این شد قسمت پایین، اینم شد قسمت پهلو. حالا بچه‌ها من این فاقو میخوام از اینجایی که هلال شده صاف بیام پایین تا برسم به این حالت. خب این فاقو نمیخوام، یه همچین چیزی میخوام مثل جلوی شورتاتون هست که صافه، به این حالت. حالا این قسمت کار رو میبرم، بعد میریم این قسمت کار رو اصلاحش کنیم. برش میزنم، خب حالا این تیکه کار رو میخوام درست کنم، اصلاحش بکنم. برای اینکه این تیکه کار رو اصلاحش کنم هم باید قسمت داخل پا رو باز بکنم بچه‌ها، همین قسمت فاق رو باز کنم. اینجا رو بشکافم. خب بچه‌ها ببینید من این فاق رو شکافتم، این درزا رو هم شکافتم، ببینید باز شد اینو. حالا از همینجا خط صاف میرم کار رو پایین، ببینید به این حالت. درست شد؟ چون باز شد یه مقدار بچه این قسمت کار چیز شد. ببینید الان اینجا صافه، اینجا هم بیشتر از 7 سانت نباید باشه داخل پا. پس الان که اضافهش اومد بیرون، این تیکه اضافه رو هم میزنم به این شکل. درست شد؟ ببینید چه شکلی شد. الان این قسمت جلوی کار منه، این قسمت پشت کار منه، مثل حالت شورتایی که میدوزیم. ببینید این دوتا درز باید دوخته شه، اون دوتا درز هم دوخته شه. بعد از اینکه درزای جلو رو دوختین بچه‌ها، قسمت جلوی کار، قسمت پشت کار مثل شورتای معمولی حالت بیرون داره. قسمت جلو باید یه مقدار حالت فرو رفتگی داشته باشه فاقش، یعنی این قسمت اگر جلوی کار منه ببینید از اینجا به این حالت باید برش بزنم به این شکل، مثل خیلی شورتاتون که دیدین دیگه. فاق قسمت جلوی پا به این حالت برش میخوره. یه وقتی روی هم دیگه قرار میگیره ببینیم مثل قسمت پایین شورتتون، قسمت پشتی به این حالت هلال به بیرونه، قسمت جلو هلال به درون. اولین کاری که میکنم میبرم این قسمت درز رو میدوزم، این قسمت هم درز رو میدوزم تا قسمت پایین مایه من آماده بشه. بچه دو تا پارچه های لگم رو هم ببینید از درز وسطش میبرم و باز میکنم به این حالت. دیگه شکافتنش سخت‌تره، این یه ذره حالا درز اگر بره چیزی نمیشه. ببینیم بازش میکنم، اون یکی رو هم همینطور.
به این شکل. خب برای دو قسمت بالای مایوم که میخواد بره پشت گردن گره بخوره احتیاج به 2 تا تیکه دارم. بچه ببینیم من چیکار میکنم. از اینجا روی دلای مایوم، رو دلا سلام مایوم پارچش، از اینجا به اندازه 22 سانت خط میکشم. خب این 22 سانت 22 سانت خط میکشم. خب وسطش رو مشخص میکنم، هر جا که بود از وسطش به اندازه 40 تا 41 سانت میرم بالا. خب بعد انتهای کار به اندازه 6 سانت در نظر میگیرم. اینجا 6 سانت 6-7 سانت اینجا در نظر میگیرم به این حالت. خب بعد این رو ببینید صاف بر نمیدارم، یه ذره منحنی میکنم، یعنی تا یه جاهایی به این حالت صاف میام بالا چون میخواد سینه رو پوشش بده. بعد از اینجا تا یه قسمت تا نصفه های کار صاف میام، بعد دوباره هلالش میکنم که برسه به این 6-7 سانت. پس تا وسط های کار صاف میام و بعد هلالش میکنم. این تیکه رو هم میبرم. خب اینو میذارم کنار و بعد از این تیکه کار هم بچه ها من 2 تا نوار میخوام. نواری که میخوام قدش اندازه 40-45 باید باشه. از این ور کار به اندازه همون 8-9 سانتی که بالای کارم بود نهایت بود توی اون قسمت، چون میخواد وصل بشه به اون قسمت. خب از اینجا به اندازه همون 8-9 سانت. بعد قد کارم به اندازه همون 45 سانت، ولی این قسمت کار بچه ها میرسه به یه خط صاف، یعنی به این حالت خط صاف خطکش بیارم. نگاه کنیم یه همچین چیزی. این برای اینکه بره بعدم پشت گردنتون و گره بخوره. اینجوری بیاد. خب اینم بیاد این بردم. این رو هم میبرم به صورت یه نواره، یعنی چیز خیلی فقط بخواد بره گره بخوره پشت گردن به این شکلی. پس دیگه این قسمت رو هم باید بچه آستر بدی. آستری که میخوایم بدیم بهتره که از یه چیز خیلی خیلی ظریف و خیلی کشسانی داشته باشه. میتونید آستر پاناما بدیم، ولی من الان چیکار کردم، من اگه از این تیشرت‌های خیلی قدیمی که استفاده کردین نازک شده باشه که خیلی خوبه، چون هم لطیفه هم خیلی نازک شده. من از یه تیشرت قدیمی استفاده میکنم و 2 تا از این برای آستریش در میارم. خب بچه من از زیرپوش قدیمی جاوید استفاده کردم، چون زیرپوشای مردونه خیلی کیفیت جنسشون خوبه و با دوامه و لطیفه. به مرور که هی استفاده شده خیلی لطیف شده. شما میتونید به این سرکشوی همسر جانتون یا پدرتون و از اون زیرپوشای قدیمیش که خیلی استفاده کرده و هم نازک میشن ولی در این حال مقاومتشون خوبه و لطیف هم هستن. من از اون استفاده کردم. دور از چشم جاوید یکی از زیرپوش هاشو برداشتم و به عنوان آستری مایو دارم ازش استفاده میکنم. حالا آخر سر بهش میگم وقتی که دوختم، میگم عزیزم این از زیرپوش شما دوخته شده. خب این قسمتش هم همینطور. این قسمت هم برای آستریش باید اندازه خودش ببرید. خب به این حالت اینا هم دیگه میره آشغالی. نکته اینجا راجع به آستری بگم، اونم اینه که چون ما این پارچه یه جوریه که نمیتونیم دیگه دوخت رو بزنیم دیگه، پارچه‌مون خیلی کشه و حالت پارچه مایویه. من نمیخوام آسترم که رنگش انقدر روشنه از پهلوهای کار بیرون بزنه. میام چیکار میکنم، یه مقدار آستر رو از روی کوچیک‌تر میکنم، یعنی اول اندازه روی میبرم کار رو، بعد کار اصلی رو میذارم کنار و بعد میام یه ذره، مثلا این یه ذره‌ای که میگم بچه‌ها از این سمت تا از این سمت نیم سانت ببینی یه برش میزنم که این باعث میشه آسترم یه مقدار از رویه اصلی کوچیک‌تر بشه و بره به سمت داخل و وقتی که رویه رو بهش وصل کردم از روی این سفیدی آستر دیده نشه.
برای کارهایی که ما نمیتونیم دوخت نیش بزنیم یا دوخت رو بزنیم و داریم آستر میدیم، بهتره که این کار رو انجام بدید که آستر از کار اصلی یه مقدار کوچیک‌تر بشه. ببینید الان این کار اصلیه، این آستره. همینطور که میبینید دور تا دور کار، میبینید دور تا دور کار الان یه نیم سانت آسترم کوچیک‌تر از کار اصلیم شده. این باعث میشه که آستر یه مقدار به سمت داخل کشیده بشه. همین کار رو برای این یکی هم میکنم. خیلی بچه اول تیکه پایین رو ببینید، این تیکه رو میرم این سمت و این سمتش رو دوخت میزنم، تیکه بالا رو کامل دوخت میزنم، یعنی این قسمت و این قسمت و این قسمت رو دوخت میزنم. بعد این باید بیاد بره داخل این، بچه ها میاد میره توی این، بعد این رو قلفتی میکنیم. پس اول این قسمت و این قسمت رو دوخت بزنیم. خب بچه‌ها قبل از اینکه شروع به دوخت بکنم، من نخ ماسورم رو از نخ ترورا پر کردم. نخ ترورا یا نخ سردوست، این نخه، چون یه نفر توی یکی از فیلم‌های قبل سوال کرد، حالا توضیح میدم. این نخ بچه‌ها بیسش مواده، یعنی مثل نخ‌های دیگه کتان نیست و چون مواده ببینید حالت کشسانی داره. این کشسانی به من کمک میکنه که پارچه‌های مثل پارچه‌های مایو یا پارچه‌هایی که می‌خوایم مثلا دوخت کش بیاد، یعنی ثابت نباشه، محکم نباشه، که در اثر کشیدگی پاره بشه، نخ ماسورتون رو میتونید از نخ سردوست پر بکنید. قبلا به صورت دوکای بزرگ بود، اما الان به صورت قرقرای کوچیکش هم هست که بتونید رنگ‌های مختلف اگه خواستین استفاده بکنید. میام توضیح برای اون دوستمون که پرسیده بود نخ سردوست چیه. خب من ماسورم رو از نخ سردوست یا نخ ترورا پر میکنم که اون حالت کشسانی که میخوام به کارم بهم بده. خب بچه ببینید من این ور کارو دوختم، ببینید این ور چقدر کم اومد چون کارو کشیدم این ور. خب حالا وقتی میخوام برم این سمت رو بدوزم، دوباره کار رو میکشم میارم میذارم اینجا، چون این میبینید ناخودآگاه قسمت آستر کوچیک‌تر داره میشه دیگه، به سمت داخل کشیده میشه و بعد لبه کار رو با یه پایه فاصله یه پایه دوخت میزنید. ناخودآگاه میبینید کار به سمت داخل میاد وقتی که من لبه کار رو مماس میکنم. همینو میخواستم دیگه، میخواستم کار به سمت داخل بیاد. ببینید الان کار ناخودآگاه میبینید لبه هاش به سمت داخل برگشته. همین باعث میشه وقتی کار رو برمیگردونم، حالا یه اتو هم بهش میزنم، کاملا لبه های آستری بره داخل و مخفی بشه. خب بچه ببینید این قسمت بالای کار میخواد به صورت گوشه در بیاد. خب وقتی که حجم پارچه توی قسمتی زیاده و میخواد به صورت گوشه در بیاد، نیاین تا انتهای کار و دوباره برگردین. حتما بالای کار 2 تا دونه بخیه بر اساس میزان جنس پارچه‌تون صاف بزنید، بعد دوباره برگردین به حالت برگشتش. چرا؟ اون 2 تا بخیه‌ای که شما اون بالا میزنید کمک میکنه که کارتون راحت‌تر توی گوشه برگرده، تا اینکه بخواید برید و سوزن بزنید داخل پارچه و به صورت یه قله 8 بدوزید. حتما تو چنین مواقعی یه دونه بخیه یا 2 تا بخیه مثل گوشه یقه مردونه. گوشه یقه مردونه رو هم می‌بینید وقتی می‌خوایم تیز در بیاد و کاملا بیرون بیاد پارچه، به جای اینکه تیز 8 بدوزیم، 2 تا بخیه یا یه دونه بخیه رو صاف میزنیم تو گوشه، بعد دوباره ادامه میدیم کار رو برمیگردونیم. این کمک میکنه که اون گوشه کار راحت تر به چرخه به سمت بیرون. ببینید به این شکل نگاه کنید، این گوشه رو میبینید من 2 تا بخیه اینجا صاف زدم، حالا اضافه پارچه رو میبرم. خب این راحت تر بیرون میاد تا اینکه من اینجوری به صورت قله میرفتم و برمیگشتم. خب بچه ببینید من الان اینا رو برگردم تو زنده کنید که این کار چقدر خوب برگشته، با اینکه جنس پارچه هم آستر داشته هم خودش ضخیم بوده ولی خیلی خوب برگشته. حالا باید این رو بیارم بذارمش بچه ها توی این به این حالت. خب
این باید بره تو این، هر دوشون هم آستری دارن. یه روشش اینه که ما اینو برگردونیم توی آستر سجاف های کت ها هم، نه ببخشید بالا تنه هم از این روش استفاده میشه. اینو بیارم بذارم اینجا، خب به این حالت اینو اینجوری کنم، از اینجا دوخت بزنم اینجوری تا اینجا. خب ولی گاهی اوقات وقتی به این روش شما میدوزین یه ذره ممکنه تویی جابجا بشه و این جابجا شدن تویی باعث میشه که درزا رو هم نیفته. اگه کارتون انقدر گشاد بود مثل این که بتونید بازش بکنید و بذاریدش زیر چرخ، بهتره باز کنید درزها رو، دو تا درز که حالا اتصال بین این دو تا رنگی بذارید روی هم دیگه، به این حالت سنجاق میزنم این ور و این ورش. این دو تا قسمت مهمه دیگه که هیچ جابجایی توی این درز رخ نده که توی ظاهر خودش رو نشون بده. اگر که انقدر پاچتون توی این قسمت گشادیتون انقدر بود که میتونستید بازش بکنید و بعد ببینید به این حالت میذارم زیر چرخ، دور تا دور کار رو میدوزم باز کنید. اگر نه مثلا جایی که دارید دوخت میزنید انقدر گشاد نیست که اینجوری بتونید بذاریدش زیر چرخ، میتونید همون روش اول دوخت بزنید، یعنی بذاریدش اون قسمت کوچیک‌تر رو داخل قسمت بزرگتر و با همدیگه دوخت بزنید. ببینید من الان اون یکی رو دوخت زدم، بهتون نشون بدم. نگاه کنید این الان اون یکی درزای پهلوش رو ببینید کاملا توی یک راستا اون وقت میافتن، میبینید دیگه جابجا نمیشن و از روی کار کاملا تمیز و یک دسته. این دیگه تیکه که این یه تیکه هم بدوزم و اتو کنم. بعضی از پارچه ها دیدیم بچه‌ها اینقدر کیفیتشون خوبه که آدم مثلا سالها هم استفاده کرده. ببینید بچه‌ها، میبینید الان کاملا این درزات یک راستا قرار میگیره و من میرم اتو میزنم. من سالها از این لگه استفاده کردم ولی اینقدر کیفیت لگه خوب بود اصلا خودش رو ول نکرده، یعنی خوشحالم که الان دارم ازش چیز دیگه میدوزم. خب بچه‌ها میریم سراغ قسمت پایین تنش، یعنی قسمتی که شورته. ببینید من اینو باز کرده بودم و اضافهشو در آورده بودم که فاقش بلند بشه. حالا میذارم روی هم دیگه و دوخت میزنم تا این قسمت بالای کار به این حالت. اینجوری هم فاقمون بلند میشه، هم جلوی کارمون مثل جلوی مثلا لباس زیر، مثل شورتایی که میپوشیم به این حالت. ببینید و این قسمت کمریش که میرسم دوخت رو صفر میکنم چون این قسمت دیگه جدا نشده. ببینید به اینجاها که رسیدم دیگه دوخت رو صفرش میکنم که از پشت کار بر بشه. به این حالت میبینید اینجا دیگه دوخت رو صفر کردم، اینجا رو دوخت زدم. یه دوخت رو هم میرم حالت نما بشه، چون نخ زیرم نخ سردوزه میتونم دوخت رو هم برم. در غیر این صورت نمیتونید دوخت رو برید چون باعث میشه که کارتون کش پیدا نکنه، کشیده نشه. به این حالت یه ذره اینجا چون متفاوت میشه دوخت رو میرم که این تفاوت دیده نشه. بعد دیگه میرسیم بچه‌ها به قسمت پاکدوزی. این قسمت یعنی لبه های پایین مایومون باید چیکار کنیم؟ برای این قسمت ها بچه‌ها از این کش های اوریب کش هایی هستن که رنگی هن به رنگ های مختلف. از این اوریب کش ها میخرین، حتی اگر رنگ خود کارتون هم پیدا نکردین اشکالی نداره، مثلا یه رنگ متفاوتی که بهش میادم میتونید بگیرید. من الان ببینید لبه کارم از اینجا اوریب کش میدوزم تا اینجا به این حالت، اینجوری اول میدوزم بعد میرم قسمت زیر کارم رو دوخت میزنم. اینه که هم لبه کارتون رو به راحتی پاکدوزی میکنیم، هم چون کشه به راحتی مثل دم پاچه های مثلا شورتتون که باید حالت کشسانی داشته باشه که پا رو اذیت نکنه، اون کش بودنش باعث میشه که دور تا دور رونتون رو اذیت نکنه. این اوریب کش ها خیلی چیزای خوبی هستن، برای لباس زیرها هم معمولا زیاد استفاده میشن. هرچی تو خیاطی امکانات بیشتری در دسترس آدم باشه، خب خیاطی هم راحت تر میشه هم تمیزتر میشه. فکر کنیم مثلا سالها پیش که اصلا این اوریب کشا نبودن، خب ما برای اینکه یه همچین کاری انجام بدیم مجبور بودیم یه غلافی درست کنیم و بعد از توش کش رد کنیم که اون حالت کشسانی رو بهمون بده. اما ببینید الان که اینا اومدن خیلی راحت هم کار رو تمیز میکنن
هم زیبایی خوبی به کار میدن. ببینید به این حالت، ببینید هم کار رو تمیز میکنه به این شکل. بذارم اینجا. ببینید هم کار رو تمیز میکنن، هم کشسانی دارن، یعنی وقتی که بپوشیدم اذیتتون نمیکنن. اون ورش هم بدوزم. خب رسیدیم به انتهای کار بچه. حالا باید اینو بیاریم وصل کنیم به قسمت جلویی کار. ببینیم وسط جلو رو مشخص کردم، اینجا وسطشه. 1 سانتی و نیم اینور، 1 سانتی و نیم اینورش رو علامت میزنم اینجوری. خب این کار رو هم رفتم لبش رو سردوز کردم و شروع میکنم پیلی دادن. 2 تا 3 تا پیلی میدم برای اینکه اندازش تقریبا بشه 12-13 سانت. بعد از اینکه 12-13 سانت شد میام اینجوری میذارمش زیر این قسمت از این لبه 1 سانت و نیم. خب و لبه کار رو یه دوخت میزنم. به این ترتیب این رو به این قسمت وصل میکنم و کارمون کاملا تموم میشه. یه مایه خیلی خوشگل و جذاب میشه. بچه حتما 2 دور بدوزید لبه کار رو، چون تمام وزن مایو روی این قسمته. 2 دور بدوزید با یه فاصله مشخص. دوخت دومتونم بزنید. در نهایت هم بچه کافیه که این قسمت پایین کار رو من به هم دیگه وصل بکنم که مایومون تموم بشه. این قسمت پایین زیر فاق رو بدوزید، مایو تمومه. خب بچه اینم نتیجه کار. یه مایو فوق‌العاده خوشگل و راحت. حالا مانکن من بچه مانکن شلواری چون نیست، من پایینش رو ندوختم و براتون اینجوری سنجاق زدم که شما تو تن ببینید. خیلی خوشگله. پشت کارم الان بهتون نشون میدم. اینم پشت کار که میاد میره پشت گردن گره میخوره. امیدوارم که آموزش رو دوست داشته باشین و لگوی قدیمیتون رو تبدیل به مایه‌های خیلی خیلی خوشگل بکنید و ازش استفاده ببرید. دوستتون دارم. تا آموزش بعد.